السلام عليكم. إن شاء الله فكثت ساعة السلامات تما سلامات از مولود لابم دوستی که توقعت کنم فلم دوستی دفگس دوستی لده یادی انتا بعد خوی فیر سر کنم باش موضوع نور تمدن روسية цивилизация. إذا ماش موضوع ده موضوع تنور نقل كلام إذا چسام تمدن چیز سرانگت پیدا شد سرانگت وردی ده نیست شد آیا ده ماش بومیرند برأس ما أسر تمدن ودش یا ناو درو تمدن ستو سلجت سرانگو سلجت یو ایدیسگه باز طرز بورید دیو موضوعین تنو دوستوس نقل کنم به دادین اساسه مسئله این ماشد دوستگه فلان چسان خب دوستین واقع سلام علیکم فکتر ندم نور موضوعی ده بتماش نقلت سکنام یا تمدن روسیه تام لوین цивилизация. خب یکم ماش فهمتو در کرده که تمدن خوبت چیز بعد چیزام بیده سرانگ دی تمدن پیدا شد تمدن اگه هر چیزی ده آدمین تاریخند وین سمیزج وین سچوش وین سوینج وین سنوجیز اگه فقط تمدن اما تمدن اگه کتق ده سلوام ده چیز ده نظمت انتظام اجتماعی اکید نظمت انتظام اجتماعی تا سبب شده ده یه جایند تمدن پیدا شد цивилизация پیدا شد در دین سوار سبب یا فاکتوری ده وقت سبب سوینه ده روی تمدن پیدا شد تمدن مردمین تمدن موزین وقت این سوار چیز یه وسویف اثر اساسی ها یا اقتصاد بایگره ما بایگره خوبت پیدا نشد اما باید آدم بید اما کار کشت بایگره پیدا شد اقتصاد پیدا شد استا цивилизация یا civilization یا تمدن شد بعد دوم سیاست هند لا رول ایدن دیده تمدن پیدا شد بعد اخلاق بعد هنر اما چیزی دیده اساسی دی فقط اقتصاد بعد دویم یاد سیاست یه تمدن پیدا چی داورد چیز یکم در کار یکم باشند سیاست در کار اکید سیاست دولت هم ویده یه من دین اجتماعی نظمی هم ویرد یه من امنیت ویرد یه من ذات معوید یه من زیدا معوید یه من صفتا معوید یه من ویرنچیدا معوید یه باشند سیاست دیگه یه من و مردم شوق شد یه عوض در وطن شد در کارچیدا شد خواتن مالکین از خواتن به هر بونات ماتیین ایتر تسیلی ده
مردم تهیدند به خواتن عواصف ویفن لبده سود شوق تا ویفن سود و حتی چیرکنین اقتصاد تا در پیدا چیده بوسی اقتصاد تا سجات نیود و تا کنین اقتصاد خوب چیز خوب سیر بخیه کار آدم ده مغزونج نفود آدم ده شلک نفود آدم ده بیکار نفود یوتا باید چیر کشید یوتا باید تمدن در او پیدا چیده بوسید یه جامعه انده انارخه ماوید ارجمرج و تلیوین ماوید اده یه من دیز به پسکیل دیدد یا اندیز بیگه پسکیل دیدد یه من دیز درو ویگا جوی تنیتت ویگا وی جوی تنیتت رو دکتر یا درو نفهمم تاریخ شناس کار کشته تاریخ شناس یا درو ژورنالیست کار کشته درو کشاورز یا درو انجینیر کار کشته ات ماوید ارچای خود جویند وید ارچای خود کارم وید خود کار کشت هرچون دیده ایده کت سفید ایده ایچای خود جوین نیست ایچند وی کار وی مدرس نیست ارچای خود اختصاص قد کار نکشت ایکت تسویده ده ایک وی جوین ده تمدن پیدا ستا لبقی دوجه تمدن ده آدمین پیدا کنی آدمین سران کنی ایک واده ده ارتان ایک وی خود اختصاص قد کار کنین و تمدن زویدی بعد شوج من مابید ایچه اصلا چی شوج مادرد ایچه دی شوج من مابید رو نرستم کرده کنم خو پول پیدا خور کنم یا کشاورزی ده قانه ده استساهم در خو زمت خو بعد دین تا مونتا مکشت اسمو پرجیوین مونتا تا نلاک سفینین مونتا تا در جو کوری مافین بعد یا من دو استا چی سم بیده من تا تمدن در اوسید سود هرچون دیده شوج سنوید ذات سنوید یا من چیز پیدا سید فرهنگ پیدا سید یا من تا اخلاق پیدا سید یا من تا صنعت پیدا سید اما ایده امنیت ایده نظم ده ایده اجتماع ده چای ویرد دیده ویرد سیاست اگواد آدمینی ده وادین سیاست انزا ایده وادین انجام منارخ انجام یا رو پرزیدنت انجام یا سروزیر انجام دولتین اران بعد تو وزیرین خو تو ایده رو نویه نیست خو رئیس نویه خو رئیس ولایت خو فقط باید چیر کنین ایده خود حکومت قده ایده خود سیاست قده باید مردم باید یه نظم واریم یه امنیت واریم انارخی مافید دیده ایده باشن سیاست باشن حکومت قده وستا سیویلیزاسی قده وستا تمدن پیدا شد اما ایلاف چیزی نیست ده باید در پرو کنین تمدن سبب ده تمدن باید در پرو شد ایلاف چیزی نیست ده باید نلاکنه ده تمدن در پرو تیز یا اگر در پرو مستیز لب وستا در پرو تیز ده گند تیزت وینچ نسود ای بس بیوان یو چیز یا زماد ده تلوین زمین شناسه مردم ده ای جوان تسادین زندگی سکنین نوی که من پیدو تساوین اول تا زماد چیزین ایده ای کم زماد چی زردیم باشند یوده تا کشت واردیم ویردو مولت ستورتا واردیم پیدا یوده تا چید میز بافت یوده تا ایگه کارت فعالیت چیدو بافت اول تا ایده زماد چیزین چون ماش موضوع پامیر انجام یکمین پامیرین ده سکوین انسا اریتسایدین بعد سرانگری واد رسین واد این دیگه عامل یا ایده فاکتورین واد چوخت
ایده که زمینه ده پامیر ده سلیوام که ده زمان چیزا ده باشند خب دین چوشت ده ایتا کاشتوی دو وردت کشاورزه را دیون باشند نیست ایت کویستونه اما چیز بافت است ده باغدار است ده بافت است این ده باغ سود باشند درختی در ندین یه دم ورد اینه ده مالداری کنینه چون این کو den جنگال den Schatz jeden da var det det moldore kinin بعد det moldore det så osta var det det tabiat bedal kinin jag vill join det set yaman ved det ju Schatz ved set men bashan ved amo jir yaman vi jir tar pali kinin yaman korkini det ska mis chul det nor mach promieren dazu zum 20 sa ve palin jir bedöf çujen yani eko jir yavax ekvam zemt darman budur. De zamin şanos. Diğer çiz yeden elleti de yeden zamin cümbe mavid. Zamin cümbe arjonde tsavet vardı de artsın başand tamaddun yutsavet itsim tartapand ve tamaddun dit sebbe bir kişi. Varnan Java. Sarıçan Java. Azorun nusadı yozdayan. Bro azorun nusadı yozda. Mardumi de camin sat. Zavor qishloqand. Zindagin şud. Tamaddunin şud. İkuyde çi denemem mist. Mardumi man zindagi şud. Soz vivan vod. زغون ویوان وود موسیقی ویوان وود پوشک ویوان وود ایومینی ویوان وود دادیم فقط تمدن وود اما یک بورت یه شعبند یه زمین جنبیت اکوی تمدن ضد شده ست ببیره چیز برید یه قول تونجا دیده وادین اکا من سنوست دیگه فکرین فوق طرفت شد جوشتین دریایم ویست باشان جویو است مولدوری من بافت کشتت کاری من بافت اما ایده فکری نچولی ایده نفهمید یه وقت یاد ده زمین جون بیاد وی کوده از همزه خودید ایدم دریا درونند ده فکرین دی نفهمید ویف علم بده نفریم علم نفهمید ایده ای وسته ایده زمین جون به اتخوبت یه غلا آفت ده ادوارد ده civilizacji. Sel. چیزی در این جنده مردم زندگی کنین اما هم سیل فکر نکنین ریخت فکر مردم نکشت ایده وقتی که از دی کوی که از دم داره یا سیل یوست یا ایده ریخت یوست اگ میماش اشلوق میماش خار فقط انجیفت ست ببیر کشت Dönce dedi, yet tamaddunard idat çizi nemiz. Lapola şartin da dedi, odan boyad devimiz çoğuz. Vakti de devam de çuş dedi, idadin, da şaroytenin, ekvi joyan dedi, imardum zendagi çakış dadin yaman yast. Yaman omid ve dedi, yaman diye, roz, et tamaddun süt. Mardum yaman vardı indi, et tamaddun khurpido kinin, اتیوپی تمدن قطعات واردینده در پروتی. اکی طبیعت دیده، آدم اجازت دیده، آدم کار کشت، آدم وارد دیده، خو زندگی جات، خورد کشتت کار کشت، خو زندگی جات خور میوه نفت، خو زندگی جات میوه قاق کشت. اتیک دادیم فقط در چیز دادیم، دادی در زمین شناسی دیدیم. İkid tabiat, ikid zemin cümbe, ikid sel, ikid riş, ta icazet nedid, ta de icazet neved. İden de tamaddun nasud. Badız de yast aro şaroide, obat avo. İde it xubat yivas devide, boydi joyande mardum zindagi tsakisht.
یو باید لب چیزی که من فهمتی ده یی واس دیوند یو باید ده ایکو گرمه ایو گرمه شتویی ایکو جای فهمت ده سولن تون مست یم گرم سولن تون مست یم شتو انجام یکم گرمه ایده دولتین ده دادین گرم جویی نرسه ایده گرم جویی نده زندگی سکنی لبده ایکیدن فيروس لبدي إذن بكتيريا لبدي إذن ميكروب إذا دادين فقط أسقارم جوين داد نشتين داد سبب ساوين ده مردم إذن بيمور ساوين بيمور اندسات داد تشير كين داد إذا خب بيمور دوري كنين خب بيمور باختسين ديوان تا أجد ديفدوس در كورنتيست در كشتت كورن وقتي در نسود إدقار من جوي إذا خاتس در كور إذا تمدن ميزدو لب قدن إذا تمردم يدون كورة فعاليات كشتا خزن در يدو جاد إذا سكورس كنو بده يم مالاريا مما انجيفت خلير مما انجيفت ماد بيموريا مما انجافين ده از واردين بده از يودن زندگي كنو در تمدن تورد وقتت بالنسبة بعدين جوام شتور جوين يواد جوين ده واد مثل بشتور صفيين ويفند دروز زمستون ده كتت دو بستون سبيد يما مس كشتت كورچي دو نبوفت مولدوري يمن نبوفت يمن ستور نبوفت يمن زمستون ترجو ستور نوارده زمستون چیزی ده اگر ریشت سیود یست ده فوق چیزی ده ست ببیر کشت خب دیوینر دیمس آلین تو جوی دیو پرابلمین چوش ده زمستون دونجد وسی مثال تمروارم شیوا خونان شیوا گویوی ده یه وقته یه تمدنی عریفادج ده یکو تمدن یکی زمستون دراز تیادش وی بنیسش سرانگی وی بنیسش زویرو زمستون یاده ده لب جنج دید دون جنج دید ده که مردم دمس نوردی ده استفانی دیف خود شدین روبین ات فقط هم مردم دیف شدین چوکوید دیف دیوالین خیرد مردم ست ببیر سود و ده یه سر تمدن ایدن و شیوان دیده یه تمدن ایده جنش خده بیده چه ست ببیر سود خب آخر سالین مردمین شیوار زندگی چود تا این سران چود خدیره یوم دناغ جید ستین زمادین خوب بیر چین خب دادین ست از ایدن زواز خب ایدی فو زمتینین ست داد دیگه جو غل جنج بود اتا ایداد دیف زمتینین تیزت قوق ست از جنج بیرندین یت ست بعدین ویدی ست خوردین گشتت کور وید ایده غلط کمیس اکویتی الاف جوینر شیوارا خنجر دولت شاید دیف جوینر دیدیزگه شرایط یست ایدیزگه تیست و دادیم فقط داد کورین ده داد آدم نلاکین ده آدم تمدن پیدا کشت یا سوده ده یا کار کشت بعد باید همشه چیزا میده پامیرند و شرایط باشن شرایط و خدس باشند و گرمت شتوی مس فرق از یک دیگر نیست الاف جوینر زمستون دروز ده الاف جوینر زمستون کته الاف جوینر زمستون تابستون تیرموت بهار ضرور فصل وند دیگه در ود ده ماش قدیم پشت یتین خوی کی در دین زندگی چود دین چوف ده خیر ده گرمه ده شتایه ده ریشت ده فقط این دیوین چوفت خب یتینی در دین تمدن درو میسد خب چدین چه چیزیت فقط سموزین ایجون درات سوید درا غیوند چه چید نموست درا غیوند زندگی نکنین یا یمن سیل یا یمن ریشت
هر جای دیده فهمیده ای که دریا امشت وردیده یه وقت خب پون لکش خود درگه پون سگرد یا فکرت نیست که من چی نموزین نمیزدین بعد فهمیده ایک ویف جایی ندیده ویف زمستون در روز دید سفید کامی بر مردم زندگی کشت لبدی کرد دیو جایی ندیده دیوان دیو زمستون دیو تابستون 4 فصل دیوان خب دادین ده فقط علتین ده آدم باید دیو فهمد بعد یست اقتصاد دیدم بده بایگره دن لپولا خلا رولی دن تمدن پیدا چی دوان دیده انسانی دیده اولین غالین جیودوج سفادی جیودوج قطعی زندگی چود خو خرچت خو خروکین جیودوج قطعی تامین چود ولی نواردود تمدن پیدا چی دو سرانگو تمدن پیدا چید یو دیز جیو از جیوی ممکن نیوزد پیورشان دید به پلنگان دید پیگ ایوانان دید یا ارتاخ دید یا چشت سید ممکن نیوزد و چی جماعتی مغزون جرید و هم سوئه که مثل وادین ده امیدن و ده یوتا جیو که شوی ورتوید وادی مثل مغزون جرید بس ده دوران ده تمدن معنی نیست یو خو قیچ غمان تو قیچ سیر نوید یوتا نوردید ده یو نقل کشت است تمدن اما تمدن هر چیز کشاورزه دقیقونند زمت دقیقونند شیج دقیقونند مال دقیقونند ستور یوتا سود خو زمت وید کشتت کور تیرا مورا ویزست خو جیوه نندی به چوجلب ویزدونه مند فوق چیز هست مغزون جونست به قیچ غم نیست تام تیو فکر یاد بده چید باید موضوع سرانگین چید باید موضوع باشن چید موضوع میده استش دیگه از یاد نتیمه ایده من به زمین باشن زمین من به ست باشن ست من خط یاد است کم بود چید باز باشه چید خور موضوع چید موست یاد خوشخانه خورماست یوتا خوش روی چید ماست یوتا خو باغ در دیوال چید سید یوتا خو زمز گرگوشا در دیوال چید سید من تو به مالت به ستور لب دسین من تو به کشتت کار لب دسید یکیدن دسیده یدن تا تمدن پیدا سید دیده تا سبب سینده تمدن پیدا سید تمدن تا همیشه دقیقونیم پیدا شهران در تام زندگی سکنین شهران در تمدن بیوان وقت نیست قشلوقین و ده دقیقونین یمان زندگی چود یک وقت قشلوقین و ده دقیقون ویو آباد چود وقت این شهر زد یمان تمدن پیدا شد بعد دخو تمدن دخو فرهنگ ایده اکیدن تید پیدا تسود ایده دوره کشاورزنده اسی پشت طریق پشت نقل چیده ایده لباسوزه اگر تمدن اسی پشت طریق پشت سنیوزد تمدن تا خوبت بیست تمدن نیست دی جهده ده یا کتابه نقل قطعه یا کتابه نقل قطعه اگر ارجان دیده خطت سواد سفید ده باید نوشین کتاب دیکنین ده ایگه پشت سیواد یا باید ده فهمد خطا ده مکشد اما ایده یمن کتاب سنفید خط یمن سنفید ده باید خودلند انجاوین خو زریوتین نقل دیکنین ایده ماشین بوبین سات سرانگیت اسکاینیت چیرین یودن چود سرانگام ماشیدن زندگی چود سرانگیم واد زندگی چود سرانگام ماشی می چید میست سرانگام می باغ میست سرانگام رو میف ایومین خورد چود سرانگام میف سوزین خورد چود سرانگام می خو سخت غام چود دیویم باید
خو دیگه پشتت نقل کنین ایده یو پشت ویگر به نقل کشتت دوام ده تمدن دوین دوام سنوید یو تمدن نست یو تا بی دوام خوبت بیست ایده ماش ببینین ماش خدار پشت سودین و دینی دیکور شد ماش ایومین ماش پوشاک ماش خرچ ماش خیدا ماش نیستتندید ماش ایومین رو ماش فوق چیزت ماشن سود وی نقل شد یک دیگر اسی سینه تریگه سینه اسی دل تریگه دل یوید خویدته تو ترماش علیو فریب اما ای وقت وده ده ماش خلق کنگر درو ست سود درد رو ونوین درو چید سد نقل چیدو الا فس دیده وستا ادرنوش سود غلط کمیس الاف کمیس یستده لبده رنوش سود بعد کیدن دیده دیف خو ایومین خو سخت غام خو پوشو خو فقط دیونده اسی پشتریگه پشت یو دات خوبه فلسفه سی کیدن فلسفه ایجاد سود یوگه پشته ایده خدادت با پوشاک ده دیو ایومین دیوی که درو چرت دیدو سود خدا بعد فلسفه دیور درو ویفت سود چیزید ماش ستانین پین ستان ماش چیدن ممکن ماش با بیننی دی چرت نداده دی ارو نفهمویم مادین پینزم شو سپندونه درو شچر درو پنجتانه چرتینه واد نداده ما ستانین میشه تامردی ما نواد تامردی یه چاخت مونن دورگه میز بو ستانین چودی دیگه ویده ایده ویدیو من جیفت فلسفه درسون باورینه یکم سواد ایفون فلسفه نبود بعد دیده مردم چوش دینده آها ایوم میوان یست شهر میوان یست قشلوق یا شهر یا هرچیستلی وم یست چید یست دوی یست مال یست ستور یست کخت یست مگزونجه نست پس چیرشش باید که فلسفه در رو بیفساوین آدم قیچ دستی رفود آدم انده این نظمت یا امنیت من بود زید نبود تو چیر کشت من دیگه فکر مس تلپرود رو ست سود و فکر تلپرود سود یا تا هجاد فلسفه کشت یا تا شعر کشت یا تا موسیقی کشت بعد ده پالنده یادن تا چیز یاد رو خوشگذرونه معیشت رو تلیوین ادگه تا مس پیدا سود دیو پالنده آها موزدیون انترید رو یوجی است، تودی است، کختی است، پشتی است خب مول منتری است از چیز در خامسایان رو نقیوم خامسایه قیوم میمون کنم یکه جندو رزیدن وارم که هم رو خامسایه اینگه قیوم خو میمون کنم خویدن موسیقی کنم خویدن شعر خویدن فلسفه کزیدن ده وستا که قیچ سیر سوید از یدن تا هم فلسفه خو از یدن سیاست خو از یدن فقط هندی کس دنده نشتی فولویم اساسی یدن چی سو اساسی یدن سو اقتصاد ات سیاست ایده خوش از ده مادر ده ارو زمین ریکو دن تشش نفهمتا از یه چیزمی ده ارو سواری نیت روی در دین ولجا چود خفوک جد خان دوی دین خطای دین ده مجدادت باب ده کوچورن دوران ده بداشت ساعت تیدیف کورین سشود مردم این تیرامود شوچین دوید روشتر پردینیم و دیده شد بداشه و از این تاخت دید خب یا تا هر چیز ماشن سوید بده زیس خود دیسته ایدی وقتا دید فکر تمدن مسنواد نورین جنو چلین نمیست ایدی اونگه چی دین خورمیز داده دوید ده بیان دوید سرپناهی ولید بده خب کالک تری پناه کنم ده تیرامود سود بداشه تا خوازی و تاخت دید یا تماشته اونو میتود کوچره ده خود چی داد دوه خود مال خود کشتت کورین لگ شد خانده دین خود دایدی
دی وقتا امنیت نیست دیگه فوق چیزی است کار کنین از بهارن تو تیرمویز کار کنین توت خور کنین پیش خور کنین فوق چیزی خور کنین تیار دکنین تیار یعنی ده رو زمستون تیار حتی اسواش زندگی چی دو بیفنه لکن ایدی که زیدن سوت ده ازیدن تا ایدی که خوب است سبب شده ده تمدن ایدن باید پیدا مسعود و اگر تمدن پیدا مستسوش یا تمدن تا بیست بعد سر اساس اقتصاد سیاست یکو سیاست ده یا امنیت زویرد آسایش زویرد ارجون ده آسایش نفود همین دی چیزت نیست مسعود تمدن اما آسایش ده بود یدن تا ده مردم ریاضه فکرن سیود خواه فلسفه فکرن تا سیود خواه رو بعد بازیین فکرن ساوین سترنج بهش فکرن تا ساوین خو بعد رو تلک بهش فکرن ساوین و نفهمم چیز آقای مغز نگرده و هدوی نکنین چطور این آسایش سیرین آسایشین بس چیر کنی خورد دزمستونش چیر کشیدنش ببین باید یه کار خورورینه ده ای وقته بشاوین خو پرسیم پی ببین تا بستون یا دیم باقن نیتین چیر کنین باید بازی هم بیفهمی بازی کنین اگه نقل کنین سوگلوین ده یا تاریخ گپی نقل کنین ده ودین فلسفه هنر موسیقی شعر سازلوفت دیگه ده چیز قد سوین آسایشه اتا قیچ سیر قده اقتصاد سیاست دادین اساس چیزی نیده داده یه مرد وردی نیده داده برد تمدن ورد اما نشد اجاد جای ده نست تمدن یه شتلی برو باشان نشد روی ده تمدنی بود دسکه نیست دسکه نیست لب مردمی نیده وادی ویف نجات است یا نجاتی بود یکا نجات قط زندگی کنین اما یه جوین تمدن وارین پس یه چیز ایگه مردمی نرد یه چیز ویده فقط و قبول کنین یا دین یا وید یا مذهب یا وید یا یه رهبر یا وید شد انجا فهمیده تمدن det پیدات شد روبرین قدیو پیدات شد ماشند پومیرند اگه شرایطی است کدن دوینا دی که دوینا بده یه مذهب ماشند یه باور ماشند پومیرند یه ایمان بیوند فقط به نغیوشین پته دیگه قده سران سود تمدن تا پیدا شد اما ایدن ده پالند چیز در کار ده شرایطی است پومیرند و مردم در شیجی است با سوادی است باشان فکر کشت و کال باشان کار کشت یه روبر ویوان است رو زماد ویوان است ده هم واردین هم مولداری کنین هم کشت کنین هم کار کنین هم روحت ویوان فوق چیزت ویوان یست زماد ویوان دت ویف زماد اما چیز بید امنیت بید آسایش بید اقتصاد بید اگه اقتصاد سرانت اقتصاد بید اما کار بید مردم کار کشت معلم باید درس دید انجینیر باید خوب کار کشت اگه باید خوب کار کشت دقیقا خود باید دقیقا نکشت چوبان خود چوبان نکشت اده ایچه قین به ما کشت ناسایش به ما کشت باید اده داد این فقط یک جا سوین یه دین داد دیوتی که روبر مذهبی یافید اده فقط قبول کنیم
دست روبری نیده رو کام مردم قبول کنن کان قبول کنن نفردید اما یه روبر وید فقط به قبول کنن ایده تا ایده علم تاریخ اندلیون انگلیسی تمپل ایده یه روبر ایده یه روبر جلوه‌داریو یه روبر ایده یا درخشندگی وند یه روبر ایده فقط به قبول کنن مثال عربی نرد محمد پیامبر صفود ایده عرب بدوی ده بیابونی نردین ده تخیل مصفات زندگی انسان شد اکید رابر جلوه دار اکید رابر روشنای دار اکید رابر اکید صفود ایده دیو فود فقط دیو جان شد اکید سبب شد ده عرب جان شد عربان ده تمدن پیدا شد امورابی خو وقتاند ارچدوم ایداد روبرینیم و دیده دادی مردم این دیو قد یک جوست مردم این ورد و دیده تمدن خور کنیم پس ماشم است ایده دیسگه امکان ایده دیسگه شرایطی است یکی چیز ده یه دم باید تو خواهش کنه تمدن پیدا کنه دینده ارچای خو نفت ماتیست مارچ از دست گیره آها اروی میپوندم از سطحی ممو نافیودن سندگ مرد سندگ فایده ای کسمه نه تو باید فقط ملتم فقط ده مردمان ده ناف چیز ده فقط ده ناف فقط ده فایده ونده وید تو مسیتر ده سا خوندت معاشی کار بعد تمدن خود رونن ده ریدو نست ایده تردگه این دیه دو ده مردم رو دوشتو ایده لکه ده دفانی بعد معارف دانش فهم دو معارف یه معارف ایده از دانش ده از مکتبن سزم یه ایده یه ماشان دانش فلسفی ده از دادت باب یه ترید چی ویو ایده ورث خوزریو ترد لفدو نور دستگاه شرایط ماش زندگی که نمیده یک جوان دست مثل 10 سنف یا 12 سنف ارو یا اونیورسیت یا کالج دی شاید خدا دیت یا آنجا هم 19 ساله 20 ساله یا 22 ساله یا بعد سوی جونده در کور و آنجا هم باشن کور در امور باسی دیون دیکم دانش دیو امور باس است مثل و چیز در کور مایست اما تو چه چیزی ده یکی ده تمدن یو کادرد یکی از ده تمدن وکالن چیز یو فاند دیگه است ده هیت دادت نانی کرده دوین روست کور مسکه اما یکم چیزی ده تمدن منومسا یکم ده فرهنگت معارف ده اسمش خدیر پشتر ماش سریدش مفهمتو مستر کور روستود کور سری ویدی اگه تو مقصد کور سری دیگه دیونگا دانش دور باز اما آدم باید دانش دست که زیاده فکر مکشته اوست کورت میقدر کنن لب آدم اینه ده واد دانش روی ولی است اما یک بخود دانش قد واد کور نکنین یک جوان کور کنین یک بخود اختصاص قد کور نکنین یک اختصاص قد کور کنین دنجا لیورو مقدر اوست خو گرده پیدا کن خو خرج خود پیدا کن اما یک دانش یک جوان بعد این مثل تمدنات لب اولاد لب اساسه یکی چیز تمدن دیده اید آخره ایده آدم مر نیست یو به دلیل این زودت ولد تولد چیدو زریات ویدو اگر یه مردمی ده تمدن ویدت وستا و زریات ویدو و تا به یک جوان کم سود وستا دوست سود یو تمدن ده خوبت بیست دنجا تو به جماعت کم سود یک جماعت کم سود یک تمدن ده مثل خوبت ایده بیست خب دوستین دادین چیزین ایده دادین تمدن
إذا ماش مديب كابين قدر چسام خب تعلیل دیکنم تفسیر کنم ده اکی در ماش خو خلق کادر بنام از قدیم ده پیدایم تسیت کادر خو بنام ما یه چیز بس مهر نسیت ده تمدن بازرگونه سوداگره لا بغلا خلا رول دنده اتمسك تربم يا كم ركن ده اقتصاد زي تربم تديت ده ماش بوميرند ماش خوفنوند دورشونيت دورش كوشما ديدين تسچسان ده روي ابريشن زفت شولكوي پوت ده وقتن ده بازرگونی ادار تسود ماش خلق لب در برو اما وستا چیزی ده اقواد جوین ده یمندین رو یتین خو کاربن سرایی ویفتلید بعدین بید شود ویوده جنش ببینین سات خو بیدین ده که کاربن دیگه یه وقت پنج است سوت ایگه پندین در زوست ماشم درس ده پنج ساتو ده کد مس لب خلا زرش شد ده همیشه بازرگانیند تمدنند لب خلا رول دند ede بازرگانی سه جای درگاه جو سوین سه جای وارین در جای اسیم پردادین مردم بینین دیگه بینین اد خوبه تمدن خوب وگلی رو میده بعد دیو کپین قطع خوشی کرم میده کادر دیگه در دیگه جای رو خوبه نام کادر دام ویتس کادر دام اکشیچ اکی در یاست خوب بنده موقع پینینی دیون ود و تنشان روی دم موضوع دوام دادم یادم تفوتردم خوب تمرقلوق در دنیا یتیدن سفد خوب خسرو برو هده تبدیش ده تخمه نو تنجه چیزی دادین این و اسماش خبر دکنم خوب از خویش نکنم بده تمدن ماشم بید خوب از خویش نکنم بده تا پروس هوام تمگا پروس کار مردم قد چی دو در کن ما شرط باید کار کنم بده رو تمدن خور کنم تمدن باید نیست ما کم دیمشه چست ده مذهب یه ده رو مردم به باوری نین دادیر از دینت از مذهب جدا اما ایلا مذهبی نیست ده وادین خوب مذهب تمدنی واد سیت مثال یورید و دین و تمدن سودش که اسماعیل است خوب یه تمدنیت یه فلسفه یه دانشت تمدن عرض شد ده یه وقت روبر ودا بده یه روبر ده فقط قبول کنین نور دنیاته لبقین فردا هر چی ده مثل دنیات میف پرزیدنتین یا پادشاهین یا سلطان یا هر چی تنجابه ایتیز که نیست ده به وطنم فقط بجیبش کنین اما چی سیت ده اسماعیلند که ارتشند اسماعیلی ده دنیات ده فقط یه امام بیوند یه روبر بیوند فقط این ایده خور روبر جیوش اما اسماعیل بدخشان هم بود پومیرن سا دنده خصوصیت از دیگه اینن فرق یک جایند اسماعیل نیست ده ایدست ده فراخت سرزمین وی و وی مدست وید هر جان اسماعیل نیست ده این یمن زندگی سکنی بیگونه غیر است پامیر مردم ایده چطرولت گلگیت تونزا مستردن جوان پامیر سلیوان ایده جات ایده سرزمین دیو داد چی دید ایچایت از دیو پر جیو دو نواردید ایچایت از دیدن دیو ای چی دو نواردید ایده دیوند اوزم پامیر یم پامیر یم اوزم خوفنانی یم خوفنان اوزم اسروشان یم روشان
يا وطن چایت دازیدن ایچی دو نفر دیونجا دادین یه چیگه جویت ننیست اسیگه جوی نیاد چی جویته دادین دیو دادت بوب نسل ها در نسل ها پکلین نه پکلین پشتن در پشت یاد چی نت کردن زندگی چوش کردن تمدن پیدا چوش کردن فرهنگ پیدا چوش بعد ما شرط یک جو ستو یک جای فرهنگ میزدو یک جو ستو معنای سیاست قدم مزنالید یعنی ده فقط یه فرهنگ چیدو خو فرهنگ اسی پشتریگا پشتیه دو ده مردم دوشتو ماشم اوسنده ماشم فوق شرایطی است ماشم هیچ جایت نیست هیچ ایت ماشت منت نفردی در تمیتیت ماش وطن خو یادنش ماشر در دلیوید نه تو تر ماش وطن یادچ هر تن تو цели тут маш ватана есть, машам tu ватана есть. Я му ватан. Буду дат бобин юдан зиндаги чуй. خب دوستین من دوم بود اگر تام خوش کنین نشتین رو چخ کنین مرحمت دیگه بود تمام روزم چایت نشتیز Idvro nuralshoi was sharted. Ede pojde naslezi oči do toga prostiti. Od se navid čista pjedone su nata tamadon rastat, na te čista narasti. Från marsan marsga pöden de tamadon de vot tamit antropologi tar pero vude de asetinine mashar tsendik qarib asetinine mashallah bat qarib wadi misakoye masha misakoye aga khoish kinet ro chiz asetinine veriet che asetine qade vi zeft gabdi tbad vi risha yubi kin va tafami Ditiam antropologia gapine va ditiam la pat ifirine astete de asetine masham tsendik qarib خب دوستان طبعا içinde خویش نیست گفته که ورس جلانه نیست در نفتی زرو چاق کشت سوال که مس تنوید یعنی ده یوید فوق چیزت فهمت که اچتی چیزت نفهمت ای ماش گاب چیز بود خب هر چیز بود Kapine ediyorum ben hoşç. Mavlor tamas sporum. Selamat vid. Qolluq tamart dedin.